این دین خیلی دین آسانیه. ولقد یسرنا القرآن للذکر، نه ذکر یعنی تلاوت، نه یک ذکر یعنی حفظ. یاد خدا، این برای یاد خدا خیلی آسونه. چرا؟ چون دلپذیره. اون تمام سرمایه ها تو دست ماست هستیم. الان به ما بگن این گل رو بو کن، ما به کار آسون نیست برای ما. یا این آب خنک را بنوش، این چیز آسون نیست برای ما، چون فطرت پذیر، دلپذیر، خواه بیگانه نیست برای ما، تحمیل نیست که. نگفتن این داروی تلخ بخور که، گفتن این غذا شیرین را میل بکن. فرمود این آسونه، ما آسون قرار دادیم، ما او رو طرزی قرار دادیم که این یاد خدا، یاد قرآن، یاد اهل بیت برای او آسونه. لقد یسرنا القرآن للذکر، یاد خدا.